فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم، امیدوارم که صحیح و تندرست باشید. در برنامه که تقدیم حضورتون میشه با عنوان نیایش و ستایش. در مجموع برنامه هایی که قبل از این تقدیم حضورتون شد، ما مفاهیم مختلفی از این مقوله دینی و از این وظیفه شرعی در قالب قرآن کریم خدمتتون ارائه دادیم. نمونه هایی از آیات قرآن کریم که در برگیرنده صفات جلال و کمال پروردگار متعال بود و ستایش رب ذوالجلال رو میکرد و نمونه هایی از آیات قرآن کریم که در برگیرنده نیایش و نیازهای بندگان بود، تا اینکه بدونیم محور و اون دار و مداری که باید در اطراف اون فکر و اندیشه ما، ذهن و هم و غم روزمره ما دور بخوره، اون چی باید باشه. آیات و احادیث در باب ستایش و در باب نیایش در واقع از دو ویژگی مهم برخوردار هست. ویژگی اولی که برخوردار هست اینه که با جامعترین و با کاملترین الفاظ برامون مهمترین و جامعترین معانی رو میاره. با جامعترین الفاظ و کاملترین تعبیرات برامون مهمترین و کاملترین مفاهیم و معانی رو میاره. بلاغت فصاحت اینها به هیچ عنوان نمیشه مقایسه کرد با دیگر اقوال بشر. دومین ویژگی که در این نیایش ها و ستایش ها یا بگیم اذکار و دعاهای قرآنی و در سنت وجود داره این هست که این دعاها در واقع به ما تعریف میکنه، به ما معرفی میکنه، ما رو به ما آگاهی میبخشه که نیازمندی های حقیقی و ارزشمند زندگی ما چی هست. نیازها بسیار زیاد هست، اما اون چی که باید ما باش همیشه درگیر باشیم و برای رسیدن به اون باید هم و غم داشته باشیم، فکر و ذهن ما مشغول باشه، اون مطالب چه چیزهایی باید باشه. در نتیجه وقتی که ما از قرآن کریم نیایش های متن این کلام رو نگاهی میندازیم و تأمل میکنیم، به ما هر دوی این ویژگی رو برامون در بر داره. اول جامعترین الفاظ رو در بر داره و دوم کاملترین و بنیادیترین و مهمترین معانی رو به همراه خودش داره. اگرچه دروازه نیایش به درگاه الهی باز هست، هر کسی در هر موقعیتی با هر زبانی هر حاجتی رو میتونه به درگاه الهی عرضه بکنه، نه به عنوانی که الله مطلع بشه بر حاجت و نیازهای انسان که الله متعال مطلع هست، بلکه به عنوان اینکه فقر و نیازمندی به درگاه او رو تعبیر بکنه و اظهار عبودیت و اظهار وابستگی خودش رو به درگاه الهی اعلان بداره و بدین وسیله یکی از مهمترین مظاهر عبادی دعا یا نیایش هست. در ادامه این برنامه انشاءالله دعاها و نیایش ها و ستایش ها، اذکار و دعاهایی رو
از سنت نبوی براتون خواهیم آورد و شرح و بسط اون رو مد نظر قرار خواهیم داد و از اونجایی که مهمترین رکن دینی ما نماز هست، صلات هست و نماز هم یکی از سمبل های کامل عبادت به شمار میاد، یکی از الگوهای اظهار عبودیت در مقابل درگاه الهی به شمار میاد و در درون خودش در برگیرنده انواع مختلف ستایش ها و نیایش ها هست. فهم این دعاها و ستایش ها و نیایش ها و اذکار برامون در بارور کردن و مؤثر قرار دادن و خشوع و خضوع حاصل کردن نمازها بسیار میتونه مؤثر باشه. یکی از عواملی که ما از نمازهای خودمون بهره کمتری میگیریم یا این که نمازهای خودمون حضور ذهن رو نداریم یا این که لذتی که باید از عبادت نماز ببریم و صحابه میبردند رو نمیتونیم در خودمون احساس بکنیم، در جریان معانی و مفاهیم این الفاظ یا معانی ستایش ها و نیایش ها یا اذکار و دعاهای قرآن یا نماز نیستیم. چون در جریان نیستیم و برامون معانی تداعی نمیشه، الفاظی رو به زبان میاریم که خودمون هم نمیدونیم چی میگیم، فقط این الفاظ برای ادای مسئولیت به زبان میاد، در نتیجه به طور طبیعی نقشی رو در روح و روان ما و نقشی رو در زندگی ما نداره. میدونید که وقتی که ما سخنی رو حفظ میکنیم و توتیوار میگیم، به طور طبیعی این سخن حفظ شده از روح برخوردار نیست. مسئله توتیوار گفتن در واقع تعبیر کنه این حقیقت هست که توتیوار گفتن یعنی اینکه در جریان مصادیق کلام قرار نگرفتن و کلام و معانی کلام رو در خود احساس نکردن هست. ولی وقتی که ما به عنوان یک انسان عاقل و به عنوان یک انسان عابد به درگاه الهی رو میاریم و این دعاها رو یا این ستایش ها رو و نیایش ها رو به زبان میاریم، آگاهانه این کار رو میکنیم، به طور طبیعی در روح و روان ما اثرگذار خواهد بود، در رفتار و کردار و سلوک ما مؤثر خواهد بود. ما همیشه این گله رو داریم که خیلی از افرادی که نماز به پا میکنند عملکردشون، رفتار اجتماعیشون، اخلاقشون مطابق یا به مقتضای نمازشون تطابق نداره یا نوعی تعارض احساس میکنیم. همه این واقعیت‌های موجود و تلخ جامعه اسلامی برمیگرده به در جریان نبودن و عدم ادراک معانی و مفاهیمی که به زبان میاریم. قبلا هم گفتیم که و بارها میگیم و خواهیم گفت که دعا فقط عرض نیاز نیست، بلکه عرض نیاز نیست چون الله خبر داره، اطلاع داره از نیاز ما، بلکه اظهار نیازمندی هست. و اظهار نیازمندی وقتی که به گونه‌های مختلف مطرح میشه یعنی در جریان نیازهای حقیقی خود قرار گرفتن یا نیازهای حقیقی خود رو زمزمه کردن، براش فکر کردن، دغدغه داشتن و در نهایت براش سعی و تلاش کردن برای رسیدن به اونها هست.
فقط دعا این نیست که ما به الله متعال این نیاز خودمون رو عرض کنیم و رها کنیم که اجابت دعا رو او خواهد کرد. بر اجابت دعا شکی نیست که ما در اجابت دعا به الله متعال اعتماد و توکل داریم، ولی اون چی که در اجابت دعا مؤثر هست عمل کرد ما هست. که آیا وقتی که ما دعا میکنیم که پروردگارا به ما رزق حلال بده، آیا سعی و تلاش برای یافتن رزق حلال هم میکنیم؟ آیا وقتی که میگیم که پروردگارا ما رو از خطاها و از اشتباهات دور نگهدار، آیا در سعی و تلاش هم هستیم که دور بمونیم، وسایل دور ماندن از خطاها و اشتباهات رو به دست بیاریم؟ آیا وقتی که از الله متعال میخوایم که خداوندا گناهان ما رو، اشتباهات و لغزش های ما رو ببخش، آیا ما هم در فکر پاک کردن، در فکر خلاص شدن از بار این گناهان و از عادتهای زشت خودمون هستیم؟ همه اینها سوالاتی هست که پاسخ دادن به اونها لازم هست. که بدونید که وقتی که به درگاه الهی رو میاریم و میگیم پروردگارا من رو، ذریه من رو پایبند به نماز قرار بده، به این معنی نیست که بخوابیم که خدا ما رو بیدار خواهد کرد برای نماز. باید وسایل برای پایبندی رو هم فراهم کنیم. باید موانعی که ما رو از پایبند بودن به نمازها جلویمان وای میسته اونها رو برداریم. باید اسباب یادآوری رو فراهم کنیم و از الله متعال بخوایم تا این اسباب رو در قلب ما، در رفتار ما مؤثر قرار بده. به طور طبیعی وقتی که ما دعای رزق حلال میکنیم، به طور طبیعی باید فعالیت و سعی و تلاش در راستای به دست آوردن رزق حلال هم داشته باشیم و به همین صورت تمام اون چه که به عنوان دعا به درگاه الهی مطرح هست. و به همین صورت وقتی که ما ستایش الله متعال رو میکنیم، عظمت و بزرگی رب ذوالجلال رو زمزمه میکنیم، به زبان میاریم، به همین صورت باید بر اساس این گفتار خودمون، بر اساس این تعبیرات ستایش الهی باید ما زندگی خودمون رو، رفتار خودمون رو هم تنظیم کنیم. وقتی که میگیم الله اکبر، کبریا رو به الله متعال نسبت میدیم. وقتی که میگیم سبحان ربی العظیم، عظمت رو به الله متعال و پاکی رو برای اون قائل میشیم. به طور طبیعی باید در رفتار خودمون، در زندگی روزمره خودمون این عظمت رو به یاد داشته باشیم و امر و نهی او رو مقدم بدونیم بر هر امر و نهی، حکم او رو مقدم بدونیم بر هر میل و خواهشی که بر ما داره وسوسه میکنه در ما و داره ما رو به سمت خودش میکشونه. در این برنامه دعاهای و اذکاری که در نماز ما اونها رو میخونیم انشاءالله تقدیمتون میشه، تقدیم حضورتون میشه انشاءالله که بتونیم در این میان نمازهای خودمون رو معنویت بدیم و بتونیم از این در این راستا به رشد حقیقی در فایده گرفتن و در بهره‌گیری از نمازها برسیم. نماز که در عربی به عنوان صلات شناخته میشه، ترجمه شده در فارسی به نام نماز، ولی در واقع کلمه صلات جایگزین نماز نمیتونه بشه، به خاطر اینکه صلات به معنای دعا هست، اما نماز عبادتی هست که در قالب‌های مختلف قبل از اسلام ایرانی‌ها یا فارسی زبان‌ها اون رو انجام میدادن که آلوده بود به افکار و اندیشه‌های غلط و هیچ اساس و مبنای صحیح از وحی نداشت. باید ما در واقع روی همون کلمه صلات
توقف داشته باشین که به معنای دعا هست. دعا چون مغز عبادت هست و بنیاد رابطه بین مخلوق و خالق هست و اون رابطه وابستگی، رابطه دلبستگی، رابطه نیاز و فقر، این کلمه و یا این واژه تعبیر کنه سمبل عبادت هست. خیلی ها فکر میکنن که عبادت فقط نماز هست، در صورتی که تمام اون چی که برای قرب به پروردگار متعال انجام میشه همه رو در شریعت اسلامی بهش عبادت میگن. هر عملکرد ما که بر پایه و بر اساس در چارچوب شریعت قرار بگیره بهش عبادت میگن. حتی رزق حلالی که ما کسب میکنیم چون در چارچوب وظایف شرعی هست و از حلال و حرام، از حدود حلال و حرام برخوردار هست و برای ادای وظیفه شرعی و دینی هست، بهش میگیم اون هم عبادت هست. زندگی مؤمن خواب و بیداریش عبادت هست، به خاطر اینکه تمام رفتار اجتماعی زندگی یک مسلمان در چارچوب توصیه ها و شریعت الهی هست. اما به طور خصوص وقتی که ما به نماز و حج و روزه عبادت میگیم، به خاطر این هست که عملکرد ما، رفتار ما به طور دقیق و کامل عبادی هست، یعنی بر اساس امر و نهی و چارچوب شریعت هست. جزئیات و کلیاتش، به عنوان مثال وقتی شما نمازی را آغاز میکنید، از اول نماز که تکبیر تحریمه هست تا انتهای نماز که سلام هست، هر لحظه ای رو شما با اطاعت و عبادت میگذرونید. اما در زندگی روزمره کلیات عبادی هست. مثلا خوردن شما کلیتش عبادت هست، چون با بسم الله شروع میکنید، حلال میخورید. اما جزئیاتش که هر عملکرد جزئی در این باب باشه، عبادت به شمار نمیاد. در نتیجه نماز عبادت مطلق هست و نماز یا صلات مغز عبادت دعا هست. دعاهای نماز رو انشاءالله از برنامه آینده آغاز میکنیم، یک دعا و تا دعای اخیر. تا برنامه دیگه شما به الله متعال میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.